با اطلاع دریافتی دادگاه عالی تاجیکستان یک سازمان عبارت از نمایندگان جامعه شهروندی بدخشان را گروهی متشکل جنایی نامیده است. کمیسیای 44 ماه نوامبر سال 2021 در بدخشان تشکیل شد. یک نماینده کمیسیا میگوید 6 عضویان تا ماه ایون با مفتشان دادستانی کل حادثه های سال گذشته را در خاروخ تحقیق میکردند و کجای آن همکار جنایتی بود؟ همکارم میرزانبی خالقزاد این موضوع را پیگیری کرد و در استودیو با ماست. میرزانبی، آیا قرار حکم درباره اعلان این کمیسیا به عنوان گروهی متشکل جنایی هست؟ ببینید، هنوز اعلانی رسمی از طرف دادگاه عالی در این باره نشده است، ولی تا کنون 7 عضو کمیسیای 44 دستگیر و کمش 2 نفر آنها به 18 سالی زندان محکوم شدند. به سبب پوشیده بودن مرافعات جزئیات حکم آنها دسترس نیست، ولی یک منبع آگاه از قضیه گفت که این افراد در برابر اتهام‌های دیگر از جمله به عضویت در گروه متشکل جنایی نیز گمانبر می‌شوند. مصاحب ما روز 23 آگوست گفت در پرونده همه آنها قسم 2 ماده 187 کدکس جنایی یعنی شرکت در اتحاد جنایتی وارد کرده شده است. یک دادرس دادگاه عالی 14 ایول در نشست خبری در حضور ژورنالیست‌ها گفت که 2 عضو کمیسیای 44 خوجمری پیرنظرов و شفتالو بیگدولتوف به تشکیل اتحاد جنایی گناهکار شدند. و در همین نشست گفت که این افراد گویا اتحاد جنایتی را با نام کمیسیای 44 تشکیل کردند. میرزانبی، کمیسیای مذکور بعد ناآرامی‌های ماه نوامبر در خاروخ تشکیل شد و مقامات میگفتند که برای تحقیق ناآرامی‌ها با جامعه شهروندی یعنی همین کمیسیای 44 همکاری میکنند. چی شد که حالا این گروه جنایی اعلان شده است؟ در واقع اعضای این کمیسیه و مفتشان دادستانی کل تاجیکستان بار آخر 19 اپریل همین سال در یک نشست آنلاینی صحبت داشتند. جمشید یاروف حقوقدان تاجیک میگوید حکومت از همان اول خواهان جلب فعالان ولایت بدخشان به تحقیق ناآرامی ها نبود، اما میخواست از همین راه یعنی تشکیل کمیسیه از حساب آنها مردم را آرام کند تا اینکه دست به آشوب دیگر نزنند. ما در این باره با جمشید یاروف حقوقدان تاجیک صحبت داشتیم و وی گفت که کمیسیه 44 با وجود شرکت نماینده هایش در هیئت تفتیشاتی در تحقیق پرونده هیچ نقشی نداشت. و افزود که جلب فعالان جامعه بدخشان از طرف مقامات فقط وانمود کردن همکاری با جامعه بود و نه بیشتر از این. آنگونه که میدانیم کمیسیای 44 در پی حادثه‌های ماه نوامبر سال 2021 در بدخشان که 3 کشته و چندین زخمی به جای گذاشت تشکیل شده بود. با آن اساسا نمایندگان جامعه شهروندی بدخشان شامل بودند و به میانروی آنها با اعتراض 4 روزه در خاروخ خاتمه داده شده بود. وضع در ولایت ماه می امسال دوباره پیچیده شد. در جریان عملیات مقامات در خاروخ روشان 10 نفر کشته شدند، بیش از 200 نفر را دستگیر کردند و چندی از آنها از 11 تا 18 سالی محکوم به زندان شدند. مقامات آنها را عضو گروه‌های جنایی مینامند ولی پیوندانشان بیگناه و فعالان جامعه شهروندی میدانند. تشکر. همکارم میرزانبی خالقزاد درباره تحولات اخیری وابسته به ناآرامی‌ها در بدخشان صحبت داشت.